السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. همانطور که خداوند متعال به ما فرموده است، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای ما اسوه حسنه هستند و در هر امری الگوی نیکو می باشند. در خطبه های گذشته در همین راستا ذکر محبت الهی ایشان در میان بود. در بیان محبت الهی ذکر معیار عبادت آن حضرت نیز به میان آمد. گمان من این بود که پس از موضوع محبت الهی مضمون بعدی را عبادت ایشان قرار دهم. اما زمانی که ذکر محبت الهی آغاز شد، بسیاری از وقایع مربوط به عبادت نیز در آن گنجانده شد. با وجود تمایل نتوانستم این دو مضمون را از هم جدا کنم، زیرا هر دو لازم و ملزوم یکدیگرند. عبادت بدون محبت الهی وجود ندارد و محبت الهی بدون عبادت نیست. اگر محبت خداوند متعال نباشد، عبادت حقیقی اصلا نمیتواند صورت گیرد. به هر حال آنچه امروز در این زمینه بیشتر بیان خواهم کرد، اگرچه با عنوان عبادت انتخاب کردم، اما نهایت آن همانطور که در خطبه گذشته نیز بیان کردم به محبت خداوند متعال ختم می شود. خداوند متعال این معیار محبت آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم را در قرآن شریف به گونه‌ای بیان فرموده است که توضیح آن را در خطبه های گذشته با استناد به یک آیه بیان کردم. خداوند متعال می فرماید: قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. یعنی بگو همانا نماز من و قربانی های من و زندگی من و مرگ من برای خداوندی است که پروردگار تمام جهان هاست. همانطور که گفتم، توضیح این آیه در خطبه های گذشته بیان شده است، بنابراین نیازی به بیان مجدد آن نیست. خداوند متعال سپس با دستور به ایشان برای اعلام فاتبعونی یحببکم الله به ما نیز توصیه فرمود تا این معیارها را کسب کنیم. خداوند متعال می‌فرماید که به مردم بگو اگر از من پیروی کنید، خداوند متعال شما را دوست خواهد داشت و شما خواهید توانست محبت خداوند متعال را به دست بیاورید. پس با دستور به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای این اعلام، خداوند متعال به ما نیز توصیه فرموده است که برای کسب این معیارها واقعا تلاش کنیم. درباره عبادت، خداوند متعال در قرآن شریف از طریق آن حضرت دستورات بیشماری به ما داده است. در جایی فرمود: و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. یعنی و من جن و انس را نیافریدم مگر برای اینکه مرا عبادت کنند. پس روشن فرمود که اگر می‌خواهید از من پیروی کنید، بدانید همانطور که من ادراک هدف خلقت انسان را حاصل کردم، شما نیز این را حاصل کنید و تلاش کنید حق آن را ادا نمایید. تنها در این صورت است که می توانید به هدف خلقت خود دست یابید و تنها در آن زمان می توانید محبت خداوند متعال را کسب کنید. همچنین خداوند متعال با جلب توجه به سوی عبادت در جایی فرمود: یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. یعنی ای مردم، پروردگار خود را پرستش کنید که شما و کسانی را که پیش از شما بودند آفرید تا پرهیزگار شوید. بنابراین برای کسب قرب خداوند متعال و پیشه کردن تقوا ضروری است که عبادت خدا انجام شود
و معیار عبادت او ارتقا یابد. همچنین خدای تعالی می‌فرماید: یا ایها الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون. یعنی ای کسانی که ایمان آورده اید، رکوع کنید و سجده نمایید و پروردگارتان را عبادت کنید و کار نیک انجام دهید تا رستگار شوید. پس زمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این دستورات را به ما دادند، با نمونه خود نهایت عمل به آن را نیز به ما نشان دادند و سپس توجه ما را جلب کردند که اطاعت و پیروی حقیقی تنها زمانی کامل خواهد بود که تلاش کنید خود را به این معیار برسانید. دعاهایی که آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم برای امت خود کردند تنها زمانی ما را در بر میگیرد و برای ما سودمند خواهد بود که ما همیشه اسوه و دستورات ایشان را مد نظر داشته و برای عمل به آنها تلاش کنیم. تنها با تظاهر و گفتار فیض حاصل نمی شود. به هر حال از نمونه هایی که ایشان برقرار فرمودند مثال های متعددی را پیش از این ارائه کردم و برخی دیگر را اکنون عنوان می کنم. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم هیچ فرصتی را برای عبادت خدا از دست نمی دادند، بلکه حتی در حال خواب نیز عبادت می کردند. چنان که خود فرمودند: چشمان من می خوابند اما قلبم از یاد و عبادت خدا غافل نمی شود. ایشان به پیروان خود نیز توصیه فرمودند که معیار شما باید این باشد که خدا همیشه پیش نظرتان باشد. ایشان در مورد عبادت خود با چنان دقتی به محاسبه نفس خود می پرداختند که در روایتی آمده است حضرت عایشه رضی الله عنها بیان می کنند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر روی چادری نماز خواندند که دارای نقش و نگار بود. ایشان نگاهی به نقش‌های آن انداختند و چون از نماز فارغ شدند فرمودند: این چادر مرا نزد ابو جهم ببرید و پارچه انبجانی یعنی چادر ساده بدون نقش ابو جهم را برام بیاورید، زیرا این چادر منقوش اکنون مرا از نمازم غافل کرد. یعنی حتی یک نگاه گذرا بر آن برای ایشان قابل تحمل نبود که مبادا به آن چادر بنگرند و نگاهشان از خداوند متعال برگردد. حضرت عایشه رضی الله عنها بیان کردند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: من به نقش‌های آن نگاه می‌کردم در حالی که در نماز بودم، پس ترسیدم که مرا در آزمایش بیندازد. در شرح این حدیث جناب سید زین العابدین ولی الله شاه نوشتند که مضمون این باب آن است که لباس‌ها باید ساده باشند و در آنها چنان زرق و برقی نباشد که توجه را منحرف کند. با ارتقای ذهنی انسان طبعاً به سمت سادگی متمایل می شود. ایشان می نویسند که امروزه نیز می بینیم که افراد نیکوکار در انتخاب لباس رنگ ساده را ترجیح می دهند. افراد قد سلیقه‌ای هستند که دائم به لباسهای خود نگاه می کنند و توجهشان به صاف کردن اتوی لباس است، در حالی که در نماز باید تمام توجهشان به سمت خدا باشد، نه به سمت لباس. همچنین می نویسند که در نماز نیاز به استغراق کلی است، یعنی نماز تنها زمانی می تواند نماز حقیقی باشد که انسان کاملا در آن غرق شده و انجام دهد. به همین دلیل شعائر اسلام وجود هر چیزی در محیط نمازگزار را که توجه او را به خود جلب کند ناپسند شمرده است. این نشان می دهد که ایشان تا چه حد و با چه توجهی می خواستند خداوند متعال را عبادت کنند که حتی یک نگاه گذرا به چیزی که توجه را از خداوند متعال دور کند نیفتد. در احادیث مختلف ذکر شده است که تصاویر نباید وجود داشته باشند، لباس دارای تصویر نباید در برابر باشد و پرده‌ای که بر آن تصویر نقش بسته نباید در مقابل باشد، زیرا همه اینها می توانند باعث پرت شدن حواس از نماز شوند، لذا از آنها نهی شده است. هنگام نماز نباید پرده ها یا تصاویری در مقابل باشند که رو کردن به آنها باعث انحراف توجه شود. چون این چیزهایی نباید در جهت قبله باشند. همچنین ذکر دیگری از عالی ترین معیار عبادت آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم آمده است. حضرت جعفر بن محمد از پدرش روایت می کند که از حضرت عایشه رضی الله عنها پرسیده شد: رختخواب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در خانه شما چگونه بود؟ ایشان در پاسخ فرمودند: از چرم بود
و درونش از لیف خرما پر شده بود. از حضرت حفصه رضی الله عنها پرسیده شد که در خانه شما رختخواب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم چگونه بود؟ ایشان پاسخ دادند که از پشم بود، یعنی از موهای نرم حیوان ساخته شده بود. من آن را دولا می کردم تا کمی نرم شود و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر روی آن می خوابیدند. یک شب با خود گفتم چرا آن را 4 لا نکنم تا نرمتر و راحتتر شود و باعث آسایش بیشتر آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم گردد. لذا ما آن را 4 لا کردیم. چون صبح شد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند شب گذشته چه چیزی برایم پهن کرده بودید؟ حضرت حفصه میگویند عرض کردم همان رختخواب خودتان بود، فقط ما آن را 4 لا کردیم تا برای شما راحت‌تر شود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آن را به حالت اولش برگردانید، زیرا نرمی زیاد آن مانع قیام شب یعنی نماز شب من میشد. اگرچه نرمی رختخواب نمیتوانست مانع عبادت ایشان شود، اما با این حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حتی این احساس را نیز روا ندانستند که چون رختخواب نرم است کمی بیشتر دراز بکشم و برای عبادت خدا برنخیزم و در آن نرمی را دیدم. این بود عالی ترین معیار ایشان. نقشه حالت عبادت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را حضرت ام المؤمنین حضرت سودا رضی الله عنها این گونه بیان کردند. می‌فرمایند یک بار پشت سر نبی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نماز خواندم و ایشان به رکوع رفتند. رکوعشان آنقدر طولانی شد که من بینی خود را گرفتم، یعنی رکوع چنان طولانی بود که ترسیدم مبادا از بینیم خون جاری شود. به هر حال این حالت تنها در صورتی ممکن است که چنان محبتی وجود داشته باشد که دل انسان نخواهد در محبوب را رها کند. در هر وضعیتی که باشد و در هر حالتی که قرار گیرد در همان غرق می شود. همچنین در مورد معیار عبادت روایت دیگری مطرف از پدرش نقل می کند که گفت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را در حالتی دیدم که نماز می خواندند و به دلیل گریه از سینه مبارکشان صدایی شبیه صدای آسیاب می آمد، یعنی مانند صدای کار کردن آسیاب یا دستگاه ساینده بود. در جای دیگر مثال جوشیدن دیگ نیز زده شده است. سپس در روایتی اومده است که حضرت معاذ بن جبل رضی الله عنه بیان می‌کنند که من بر روی مرکبی پشت سر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نشسته بودم و میان من و ایشان قسمت عقب کجاوه بود. ایشان فرمودند ای معاذ بن جبل. گفتم لبیک یا رسول الله و این سعادت من است. سپس ایشان اندکی رفتند و فرمودند ای معاذ بن جبل. باز عرض کردم لبیک یا رسول الله این سعادت من است. باز اندکی رفتند و فرمودند ای معاذ بن جبل. عرض کردم لبیک یا رسول الله این سعادت من است. ایشان فرمودند آیا میدانی حق خدا بر بندگانش چیست؟ گفتم خدا و رسولش بهتر میدانند. فرمودند حق خدا بر بندگان این است که او را عبادت کنند و کسی را شریک او قرار ندهند. سپس اندکی رفتند و فرمودند ای معاذ بن جبل. گفتم لبیک یا رسول الله این سعادت من است. فرمودند آیا میدانی حق بندگان بر خدا چیست؟ اول حق خدا بود، حال حق بندگان چیست؟ وقتی که چنین کنند یعنی بندگان عبادت گذار باشند. گفتم خدا و رسولش بهتر میدانند. فرمودند این که آنها را عذاب ندهد، یعنی خداوند متعال بندگان را عذاب نکند. پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نه تنها معیارهای خود را برقرار فرمودند، بلکه نصیحت به کسب این معیارها نیز فرمودند که اگر شما هم این گونه عمل کنید هم محبت خداوند متعال را کسب خواهید کرد و هم از مجازات الهی در امان خواهید ماند. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام در مدح پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در جایی می‌فرمایند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای نشر و اشاعه قرآن شریف مأمور بودند، همینطور برای اقامت سنت نیز مأمور بودند. پس همانطور که قرآن شریف قطعی است، سنت معمول متواتر نیز قطعی است، یعنی سنتی که سلسله آن به آن حضرت میرسد و از عمل ایشان ثابت می شود
و راویان به صورت متواتر آن را بیان کرده‌اند، یک زنجیره روایات وجود دارد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هر دو خدمت را با دستان خود انجام دادند و هر دو را فرض خود دانستند، هر دو را وظیفه خود دانستند. وقتی حکم نماز نازل شد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این فرموده خدا را با فعل خود تشریح کردند و در عمل نشان دادند که رکعات نماز صبح این گونه است و نماز مغرب این است و برای سایر نمازها این تعداد رکعات است. همینطور حج را انجام دادند و نشان دادند و سپس با دست خود هزاران صحابه را به این فعل پایبند کردند و سلسله تعامل را با قوت تمام برقرار نمودند. خود نشان دادند و سپس آنان را بر این امر استوار کردند. پس نمونه عملی که تاکنون در امت به صورت تعامل مشهود و محسوس است، نامش سنت است. ایشان می نویسند که اما حدیث در حضور آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم نوشته نشد و برای جمع آوری آن اهتمامی صورت نگرفت. به هر حال حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام دارند سنت و حدیث را مقایسه می‌کنند که اینها با هم چه تفاوتی دارند. ایشان فرمودند که سنت مقدم است و مقام حدیث بعد از آن می‌آید و حدیثی که با قرآن شریف و سنت ایشان مغایرت نداشته باشد حدیث صحیح است. پس جایی که ایشان در مدح پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرمایند که معیارهای عبادت ایشان چه بود، این را نیز فرمودند که آن حضرت همه اینها را عملاً انجام دادند و به پیروان خود نصیحت کردند که بر آنها عمل کنند و آنها را نیز به عمل واداشتند. پس این همان سنتی است که تا امروز به ما میرسد. نمونه هایی از صحابه کبار که به ما رسیده به دلیل تربیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چنان تربیتی از صحابه کردند که معیارهای عبادت آنان نیز بلند و بلندتر شد و معیار محبت آنان به خدا نیز اوج گرفت. این همان اسوه است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برقرار فرمودند و صحابه ایشان آن را پیشه کردند و برای ما نیز همین حکم است. ایشان درباره تهجد بسیار سفارش فرمودند که باید تهجد خوانده شود. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در تفسیر آن در جایی نوشته‌اند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به قدری به این نوافل توجه داشتند که با وجود نافله بودن آنها شبانه گشت می‌زدند تا ببینند کدام یک از صحابه این نوافل را می‌خوانند. یعنی در کوچه ها و خیابان های شهر راه می‌رفتند و متوجه می‌شدند از کجا صدای نماز می‌آید و مردم در وقت تهجد بیدارند و چه کسی نمی‌خواند. یعنی آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم بررسی می‌کردند که چه کسی تهجد می‌خواند و چه کسی نمی‌خواند. امروزه اگر از کسی درباره نمازها پرسیده شود یا همین قدر گفته شود که نمازها را باید در مسجد خواند یا اینکه در چند نماز به مسجد می‌آیید، اعتراض مردم شروع می‌شود که این مسئله شخصی ماست، شما چه کاره اید که از ما می‌پرسید؟ جماعت چه نیازی به پرسیدن این دارد؟ این مسئله بین ما و خداست. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خودشان حتی نماز تهجد را نیز بررسی می‌کردند. یک بار در مجلس حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ذکر حضرت عبدالله بن عمر رضی الله عنه به میان آمد که او بسیار خوب است و فلان ویژگی‌ها را دارد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: بله، مرد بسیار خوبی است، به شرطی که تهجد بخواند. زیرا او جوان بود و در تهجد کمی تنبلی میکرد. لذا حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این گونه به او تذکر دادند. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که خداوند متعال بر آن زن و شوهری رحم کند که اگر شب چشم شوهر باز شود برخیزد و تهجد بخواند و همسرش را نیز بیدار کند که تو هم برخیز و تهجد بخوان و اگر بیدار نشد بر صورتش آب بپاشد و بیدارش کند. همینطور اگر چشم همسر باز شد او خود تهجد بخواند و شوهرش را بیدار کند و اگر بیدار نشد بر صورتش آب بپاشد. ببینید، از یک طرف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم احترام شوهر را برای زن بسیار ضروری قرار داده‌اند و از طرف دیگر برای بیدار کردن او جهت تهجد حتی اگر لازم باشد آب پاشیدن را نیز جایز دانسته‌اند. گویا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تهجد را تا این حد ضروری می‌دانستند.
قرآن شریف می‌فرماید که بیداری شب نفس را صاف و پاک می‌کند. به همین دلیل است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به صحابه می‌فرمودند که حتی اگر شده 2 رکعت تهجد بخوانید اما حتما باید بخوانید. همچنین از احادیث ثابت است که در قسمت آخر شب خداوند متعال نزدیک می‌شود و بسیار زیاد دعاها را اجابت می‌کند. بنابراین خواندن نماز تهجد بسیار ضروری و پرفایده است. شکی نیست که این فضل خداست که باعث رستگاری می شود و هیچ کس نمی تواند بنابر عمل خود ادعا کند که رستگاری خواهد یافت، زیرا بزرگترین عامل و بزرگترین فرمانبردار خدا محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم هستند. ایشان نیز بر اعمال خود تکیه نمی کردند، چنانکه که در حدیث آمده و در خطبه گذشته نیز بیان کرده ام که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت عایشه و سایر صحابه نیز همین را فرمودند. وقتی پرسیدند آیا شما با اعمال خود به بهشت می روید؟ ایشان فرمودند نه عایشه، منم با فضل خدا خواهم رفت. پس وقتی انسانی مانند محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم که هر نفسش راه رفتنش داخل عبادت بود، خواب و بیداریش عبادت محسوب می شد، هر حرکت و سکونش عبادت بود، حتی قضای حاجت و نزدیکی با همسرانش نیز عبادت بود، چون این انسان عابد بزرگی وقتی میگوید من با اعمال خود به بهشت نمیروم بلکه با فضل خدا، پس چه کسی دیگر هست که بگوید من با عمل خود وارد بهشت میشوم؟ گمان نکنید که چگونه هر فعل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در عبادت داخل شد. این بدین گونه است که خداوند متعال در مورد ایشان خبر داده است که هر حالت شما عبادت بود. فرد ناآگاه ممکن است بگوید چگونه هر حرکت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عبادت شد. اما باید به یاد داشته باشیم که این سخن کاملا صحیح است که هر فعل محمد صلی الله علیه و آله و سلم عبادت بود. بله، جز ایشان هر فعل کس دیگری نمیتواند عبادت باشد. ایشان یعنی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اسوه حسنه هستند، لذا هر فعل ایشان برای رضای خدا بود و کاری که برای رضای خدا باشد عبادت می شود. هر فعل شخص دیگری عبادت نمی شود. خداوند متعال در مورد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود لکم فی رسول الله اسوه حسنه، که برای شما در هر فعل رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نمونه نیکوست. آیا معنی این نیست که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با عمل خود نشان دهند چه فعلی جایز و چه فعلی ناجایز است، کدام مستحسن و کدام مکروه، کدام حلال و کدام حرام است؟ پس هر کار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یک بیان و یک توصیف است. مثلا نماز خواندن ایشان نه تنها اطاعت از یک فرمان خدا بود، بلکه اعلامی بود که اینها فرایض هستند، اینها سنن و اینها نوافلند که علاوه بر فرایض هستند و خواندن آنها برای قرب الهی ضروری است. غذا خوردن ایشان اعلامی بود که آنچه ایشان میخورند حلال است و چیزهایی که ایشان نمیخورند قابل خوردن نیستند. پس چون هر فعل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای مردم نمونه قرار داده شده بود، لذا چیزهایی که ایشان جایز میدانستند و استفاده میفرمودند عبادت بود و همینطور آنچه را منع میفرمودند و استفاده نمیکردند نیز شامل عبادت بود. خلاصه هر فعل آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم عبادت بود، زیرا تحت فرمان خدا بود. چنانکه مثال آن این است که شخصی وقت نماز عصر را پرسید. روشن است که نماز خواندن در اول وقت مستحسن است، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنقدر تأخیر کردند که وقت بسیار تنگ شد. این تأخیر ایشان در نماز نیز عبادت بود. چرا؟ زیرا ایشان این درس را می‌دادند که اگر انسان به دلیلی نتوانست در اول وقت نماز بخواند، اگر تا آخرین وقت بخواند نیز نمازش صحیح است. خلاصه در فرایض اعلام بود، در واجبات اعلام بود، در نوافل و سنن اعلام بود که همه اینها عبادت الهی است. با این حال آن حضرت می‌فرمایند که با فضل خدا به بهشت می‌روند. یعنی خداوند متعال به ایشان گفته که هر فعل شما عبادت است، اما باز هم ایشان فرمودند من تنها با فضل خدا به بهشت خواهم رفت. پس ما که اعمالمان
بسیار اندک است، چگونه میتوانیم بگوییم که با اعمال خود به بهشت میرویم؟ از اینجا روشن شد که فضل چه چیز ضروری است. فضل خدا چیز بسیار واجبی است، اما فضل خدا صرفاً با ادعا حاصل نمی شود. برای کسب آن نیز به چیزی نیاز است. صرف ادعای ایمان کاری را از پیش نمی برد و آن چیز آن عمل است. عمل به سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و تلاش برای عمل به آن. تلاش برای بالا بردن معیار عبادت خود. تلاش برای کسب محبت خداوند متعال. تنها در این صورت، همانطور که در ابتدا نیز گفتم، عبادت بدون محبت الهی نیست و محبت الهی بدون عبادت نیست. کیفیت دعای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چگونه بود؟ در این باره نیز حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در جایی در تفسیر خود نوشته‌اند: در برخی جاها من در کلمات خودم موضوع را بیان می کنم، اما به هر حال از همان اخذ شده است که بسیارند کسانی که دعا می کنند اما چشمانشان، دلشان، مغزشان و سینهشان مؤید دعا نیست. دارند دعا می کنند اما چشمانشان جای دیگری است، دلشان جای دیگری است، مغزشان جای دیگری می چرخد. در سینه آن محبتی که باید باشد نیست، محبتی برای خدا نیست. و سپس چه نتیجه‌ای حاصل می شود؟ نتیجهش این است که چون این چیزها همراه با دعا حرکت نمی کنند و آن را تایید نمی کنند، پس آن دعا صرفاً یک دعای ظاهری است. چشمانش نمناک نمی شود، دلش ذوب نمی شود، در حالی که هنگام دعا چشمان باید نمناک باشد، دل باید ذوب شود، مغز باید یک سو شده و متوجه خدا باشد. وقتی سینه‌شان از شور و اشتیاق نمی جوشد، نتیجه این می شود که دعایشان مانند گرد و غباری که به هوا می رود در هوا گم می شود. چه کسی آزاده تر و حرتر از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می تواند باشد؟ اما در مورد ایشان آمده است که وقتی دعا می کردند گاهی از سینه‌شان صدایی برمیخواست گویی دیگی در حال جوشیدن است و آنقدر گریه می کردند که ریش مبارکشان تر می شد. اما بسیاری از مردم هستند که طبق عادات خود در برابر خدا نیز تکبر می‌ورزند و گریه در دعا را ناپسند می‌دانند. دست دادن رقت در نمازها بسیار ضروری است. برای این نیز انسان باید تلاش کند. برای این منظور حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام نسخه‌ای را معرفی فرمودند که شکل خود را شبیه گریه کنندگان سازید. همین حالت ظاهری نیز بر دل اثر می‌گذارد و سپس گریه واقعی شروع می شود. پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همانطور که فرمودند معیارهای عبادت من این چنین است و من شکرگزارم، فضل خدا مرا نجات خواهد داد و برای کسب این فضل عبادت هم می کنم و بر نعمتهای خدا شکرگزاری هم می کنم، زیرا خدا تعالی غنی و بی‌نیاز است. اگر من شکرگزاری نکنم معلوم نیست خداوند متعال چه رفتاری کند. پس وقتی انسانی مانند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که سرور تمام نیکوکاران است از اعمال مستغنی و بی نیاز نیست، دیگران چگونه میتوانند مستغنی باشند و مردم چگونه میتوانند بگویند ما از عمل بی نیاز شدیم، ما به اعمال نیازی نداریم و خدا میبخشد؟ اینها گفته های کافران است، نه گفته های مؤمن. ذکر الهی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز یک سنت است. ایشان ذکر الهی میفرمودند. در این باره نیز در یک خطبه حضرت مسلم موعود رضی الله عنه بیان کردند که یکی از اذکار ذکری است که هنگام خواب انجام می شود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هنگام خواب آیت الکرسی، سوره اخلاص، سوره فلق و سوره ناس، 3 سوره آخر قرآن شریف را 3 بار می خواندند و بر دستان خود می دمیدند و سپس دستها را بر بدن خود می کشیدند. ایشان پس از دمیدن بر دستها آنها را طوری بر بدن می کشیدند که از سر شروع کرده و تا جایی که دست می رسید مس می کردند. این سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است و هر کاری را که ایشان کار دینی دانسته و مرتب و همیشه ادامه دادند سنت می گویند. چون این ذکر را نیز ایشان همیشه انجام می دادند، یعنی خواندن آیت الکرسی و 3 کل در شب، بنابراین هر مسلمانی باید به این سنت پایبند باشد و بلکه آن را جزئی ضروری از زندگی خود قرار دهد. پس نباید ذکر را با این فکر درک کرد که چندان ضروری نیست و با انجام ندادن آن به جهنم نمی رویم
و نباید خیال کرد که تنها همین ذکر برای بردن به بهشت کافی است و در کنار آن نیازی به اعمال دیگر نیست. فرایض را نیز باید انجام داد. برخی افراد به من هم نامه می نویسند و می پرسند دعای کوتاهی برای ما بگویید، ذکری بگویید که انجام دهیم تا هم در ما اشتیاق نیکی ایجاد شود، هم گناهانمان دور شود، هم کارهایمان را بیفتد و هم قرب خدا حاصل شود. اولین چیز عبادت است، یعنی نمازهای واجب. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از فرض یا واجب نوافل را نیز ادا می‌کردند. پس ابتدا باید معیارهای حضور در پیشگاه خدا در نمازها را حاصل کرد. پس از آن نوافل است و سپس ذکر الهی. ذکر انسان را به سوی نیکی‌های بیشتر متوجه می‌کند، اما همراه با آن انجام دیگر اخلاق و اعمال نیز ضروری است. انسان باید دارای اخلاق عالی نیز باشد. برای کسب قرب الهی، حل مشکلات و استجابت دعاها ضروری است که به هر فرمان خداوند متعال عمل شود و همانطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عملاً به ما نشان دادن انجام شود. باید برای آن تلاش کرد و به این سنت کامل عمل نمود. به هر حال در مورد ذکر نباید این فکر باشد که با ترک آن به جهنم می رویم و نه این که فقط ذکر ما را به بهشت می برد یا همه مشکلات ما با آن حل می شود. اعمال به هر حال ضروری اند و فرایض نیز ضروری هستند. وقتی انسانی مانند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای ترقیات خود محتاج این اذکار بود، ما چگونه می توانیم بگوییم که به چنین اذکاری نیازی نداریم؟ سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این بود که همیشه هنگام خواب آیت الکرسی و 3 قل را 3 بار می خواندند، چنان که بیان شد، و بر دستان دمیده و بر بدن می کشیدند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه به برخی نکات دیگر نیز با تفصیل زیاد متوجه نمودند. در جایی نوشتند کسانی که پیشوای دین هستند یا رهبر دین هستند بسیار به این فکر می باشند که عبادت و ذکرشان از دیگران بیشتر باشد. برخی از این افراد که رهبران دینی هستند و خود را علما یا سران تشکیلات دینی مینامند معتقدند که عبادت‌های ما باید از دیگران بیشتر باشد و برای این کار به ویژه از تصنع و ساختگی بودن استفاده می‌کنند تا مردم آنها را نیک و پارسا بدانند. رهبران بزرگ، سیاستمداران نیز اکنون همین کار را می‌کنند. تسبیح در دست می‌گیرند. امام مسجد یا مسئول تشکیلاتی هستند و خود را برای دنیا الگو می‌دانند یا سعی می‌کنند این احساس را القا کنند که ما الگوی شماییم. آنها فکر می‌کنند الگوی ما هستند، لذا از تظاهر استفاده می‌کنند و ظاهراً چنین می‌کنند. در میان مسلمانان نیز این چیزها هست و در رهبران غیر مسلمانان نیز دیده می‌شود. در روایات برخی قبایل نیز این موارد یافت می‌شود. به هر حال اگر مسلمان هستند، حال تظاهر و نمایاندن حالتشان این گونه است که اگر وضو می‌گیرند با اهتمام خاصی تا دیر وقت اعضا را می‌شویند و تا آنجا می‌گویند که قطرات آبی که هنگام وضو می‌چکد هم نباید بر بدن بریزد که باعث نجاست می‌شود. سجده و رکوع را طولانی می‌کنند تا با قیافه خود حالت خشوع و خضوع را نشان دهند، ولی صرفاً برای نمایش. اگر برای کسب محبت خدا انجام بدهند بحث دیگری است، اما اینها برای نشان دادن به دنیا این کارها رو انجام می‌دهند. در مقابل مردم وظایف یعنی اوراد زیادی می‌خوانند، تسبیح در دست دارند و ظاهراً ذکر می‌کنند. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با وجود اینکه با تقواترین و پارساترین انسان بودند و هیچ انسانی نمی‌تواند همسنگ خشیت الهی ایشان باشد، با این حال در همه این امور ساده بودند و زندگی ایشان کاملا از این تعارفات مبرا بود. از حضرت ابو قتاده رضی الله عنه روایت است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند من گاهی به نماز می ایستم و اراده می کنم که نماز را طولانی کنم، اما صدای گریه کودکی را می شنوم، پس نمازم را از درس این که مادر کودک را به سختی بیاندازم مختصر می کنم. ببینید با چه سادگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که ما با شنیدن صدای بچه در نماز عجله می کنیم. صوفیان امروزی شاید چنین سخنی را توهین به خود بدانند. آنها افتخار خود را در این می دانند
که بگویند ما در نماز چنان مست میشویم که هیچ خبری نداریم و اگر کنارمان طبلم بزنن متوجه نمیشویم. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از این تعارفات بری بودند. عظمت ایشان خدادادی بود، نه اینکه انسانها ایشان را معزز و محترم کرده باشند. ایشان از انسانها چیزی نمیخواستند، ایشان عظمت را از خدا میخواستند، لذا از این امور بیزار و متنفر بودند. این افکار را تنها کسانی میتوانند بکنند که انسانها را عزت دهنده بدانند. این تظاهر فقط کار کسانی است که انسان را عزت دهنده میدانند. کسانی که خدا را عزت دهنده میدانند، همانطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سنت را برقرار فرمودند و با عمل خود نشان دادند، هرگز چنین فکری نمی‌کنند. در آنها سادگی هست و باید باشد. حضرت انس رضی الله عنه روایت می‌کنند که یک بار از ایشان، یعنی از حضرت انس، سوال شد که آیا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با کفش نماز می‌خواندند؟ اکنون از یک طرف عبادت هاست و باید معیارهای خوب کسب کرد، اما جایی که نیاز به آسانی است، آسانی هم هست. همونطور که درباره وقت نماز عصر هم گفتم که همه جوانب را در نظر می‌گیرند، اما در نهایت حقیقت اصلی همین است که عبادت خدا باید مد نظر باشد و توجه به کسب رضای او باشد. به هر حال از ایشان سوال کردند که آیا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با کفش نماز می‌خواندند؟ ایشان پاسخ دادند که بله می‌خواندند. از این واقعه معلوم می‌شود که ایشان چگونه از تعارفات پرهیز می‌کردند. مسلمانانی که از ایمان و اسلام ناآگاهند بلکه از تعالیم آن بیخبرند، اگر کسی را ببینند که با کفش نماز می‌خواند، داد و فریاد راه می‌اندازند و تا زمانی که کسی طبق گمان آنها تمام شرایط را انجام ندهد، حتی نمی‌توانند او را نگاه کنند. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای ما اسوه حسنه هستند. روش ایشان این بود که واقعیات را می‌دیدند، نه اینکه پابند تعارفات باشند. امروزه نیز همین وضع است. یکی از احمدی‌ها به من نوشت که شخصی به او گفته تو که این کلمه را می‌خوانی یا فلان حرف را زده‌ای. او گفت تو که نمازم نمی‌خوانی، نه نماز بلدی و نه قرآن خوانده‌ای، تو چی می‌دانی؟ تو را با این چیزها چه کار؟ آن غیر احمدی پاسخ داد بلد باشم یا نباشم، چون تو مرزایی قادیانی هستی نباید نماز بخوانی و نباید هم بلد باشی. این حال مردم امروز است. اما مخالفین ما خودشان عملی ندارند. به هر حال برای عبادت خدا طهارت و پاکیزگی شرط است و این مطلب از قرآن شریف و احادیث ثابت است. پس اگر کفش پاک باشد و در جاهای عمومی که خطر نجاست هست نپوشیده باشند، در صورت ضرورت نماز خواندن با آن هیچ اشکالی ندارد و ایشان با این کار لطف بزرگی بر امت اسلامی کردند که آنها را برای آینده از تعارفات و تسنن نجات دادند. از این اسوه حسنه باید کسانی استفاده کنند که امروزه بر سر این مسائل دعوا می‌کنند و شیفته تعارفات هستند. فعلی که باعث خلل در عظمت الهی و تقوا نشود، انجام دادنش از بزرگی انسان نمی‌کاهد. همچنین اقامه نماز یک امر بسیار ضروری است و این شامل خود خواندن نماز، واداشتن دیگران به نماز و خواندن آن با اخلاص و شور اشتیاق، با وضو، با طمانینه، با جماعت و با تمام شروط آن است. در احادیث آمده است که نماز وسیله ملاقات میان خدا و بنده است. گویا به وسیله آن صبغه الوهیتی که خداوند متعال میخواد به واسطه نبی ایجاد کند بر مؤمنان مینشیند و آنها به رنگ و صبغه خدا رنگین میشوند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چنان اهتمامی به نماز جماعت داشتند که یک بار نابینایی نزد ایشان آمد و عرض کرد یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، خانه من از مسجد بسیار دور است و چون رسیدن به مسجد برایم سخت دشوار است، اگر اجازه دهید در روزهای بارانی نماز را در خانه ام ادا کنم. در مدینه خانه ها گلی بود. به خاطر باران در کوچه ها آب جمع می شد و باید از کنار دیوارها حرکت می کردند. اما آنجا رسم بود که برای محافظت دیوارها از آب باران پای دیوار سنگ می چیدند تا آب باران با برخورد به دیوار به آن دیوارهای گلی آسیب نرساند. صحابی نابینا گفت من به خاطر آب نمی توانم از وسط راه بروم و اگر از کنار بروم نمی بینم و آنجا سنگ ها تیز هستند که خطر زخمی شدن و زمین خوردن وجود دارد. آیا می توانم نماز را در خانه بخوانم؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند باشد، بخوان، اشکالی ندارد.
اگر این مشکل را داری. وقتی او رفت کمی بعد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به صحابه فرمودند او را برگردانید. وقتی برگشت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آیا صدای اذان به خانه‌ات میرسد؟ عرض کرد بله یا رسول الله، صدای اذان میرسد. ایشان فرمودند اگر صدای اذان به خانه‌ات میرسد، حتی اگر هنگام آمدن به مسجد لیز بخوری یا زخمی شوی، بازم باید حتما به مسجد بیایی. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند من باز میگویم که درختان محبت الهی در آن ایجاد شده و رشد خواهند کرد و آن میوه‌های شیرین و طیب که مصداق اکلها دائم هستند در آنها به بار خواهد نشست. به یاد داشته باشید که این همان مقامی است که سلوک صوفیان به آن ختم می شود. وقتی سالک به اینجا می رسد خدا و جلوه خدا را می بیند. ایشان می فرمایند که حالت تعبد یعنی درستی حالت عبادت نامش عبادت اصلی است. حالتی که در آن خدا یاد باشد. هنگام عبادت خدا فقط او در نظر باشد. آن عبادت اصلی است. ایشان با استناد به آیه فرمودند اننی لکم منه نذیر و بشیر، یعنی من برای شما از سوی او بیم دهنده و بشارت دهنده ام. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند که چون این تعبد تام یعنی عبادت کاملا و خالص برای خدا کار بسیار عظیم و شأنی است و انسان بدون یک اسوه حسنه و نمونه کامل نمیتواند آن را انجام دهد، بدون اثر کامل یک نیروی قدسی نمیتواند آن را به جا آورد. به همین دلیل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرمایند من از سوی همان خدا نذیر و بشیر آمده‌ام. اگر مرا اطاعت کنید و قبول کنید برای شما بشارت‌های بزرگی است، زیرا من بشیر هستم. و اگر رد کنید به یاد داشته باشید که من نذیر یعنی هشدار دهنده هستم. آنگاه با عقوبت‌ها و رنج‌های بزرگی روبرو خواهید شد. پس این آن نقطه است که باید با دقت به آن بنگریم. ما که با پیروی از اسوه حسنه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به ایشان ایمان آورده ایم، ایشان را بشارت دهنده دانسته ایم و این بشارت ها را تنها زمانی می توانیم حاصل کنیم که حق عبادت را ادا کنیم و برای پیروی از اسوه ایشان جهت رسیدن به این معیار تلاش کنیم. به یاد داشته باشید که این تلاش نیازمند قربانی است. باید جهاد کرد. برخی افراد میگویند سعی میکنیم 5 وقت نماز بخوانیم. اگر از آنها بپرسی این فریب نفس است. اگر تلاش حقیقی باشد انسان دغدغه دارد. پس لازم است هر یک از ما خود را ارزیابی کند که آیا این تلاش‌های ما تلاش‌های حقیقی است یا خیر. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که عبادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چگونه بود. ایشان به غار حرا می رفتند، جایی که خطر حیوانات وحشی، مارها و پلنگها وجود داشت. ذکر این پیشتر بیان شده که ایشان آنجا دعا می کردند. با بیان این نکته ایشان فرمودند که قاعده این است که وقتی کشش از یک سو بسیار زیاد شود، ترس از سوی دیگر از دل بیرون می رود. وقتی کشش محبت الهی زیاد شد و توجه به عبادت او معطوف گشت، ترس از دیگر امور دنیوی زائل می شود. ایشان مثال زدند که برخی زنان که طبیعت بسیار ترسویی دارند، دیده شده که هنگام بیماری کودک در شبهای تاریک ضرورتاً به جاهایی می روند که رفتن به آنجا حتی در روز برایشان دشوار است. می فرمایند وقتی خوف الهی و محبت غالب شود، تمام ترس‌ها و محبت‌های دیگر زائل می گردند. برای چنین دعایی تنهایی نیز ضروری است. با همین تعلق کامل است که انوار ظاهر می شوند و هر تعلقی یک ستر یعنی پوشیدگی می خواهد، یعنی تعلق مخفی است تا ظاهر شود. ایشان می فرمایند که عبادت صرفاً برای خدا باشد، برای نمایش نباشد. در اطاعت، عبادت و خدمت اگر صبر پیشه کنید، خدا هرگز ضایع نخواهد کرد. در اسلام هزاران نفر بودند که مردم تنها از نورشان آنها را شناخته‌اند. آنها نیازی به لباسهای زعفرانی یا رداهای بلند و لباسهای متمایز کننده مانند مکاران ندارند. و نیکوکاران خدا چنین یونیفرم هایی نپوشیدند که با پوشیدن ردا فکر کنند فقیر بزرگ، صوفی بزرگ یا نیکوکار بزرگی شده‌اند. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم هیچ لباس خاصی نداشتند که با آن در میان مردم متمایز شوند، بلکه یک بار شخصی حضرت ابوبکر رضی الله عنه را پیامبر پنداشت و با ایشان
دست داد و به تعظیم و تکریم پرداخت. سرانجام حضرت ابوبکر برخاستند و شروع به باد زدن به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کردند و نه با قول خود بلکه با فعل خود نشان دادند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ایشان هستند و من خادمم. وقتی انسان بندگی خدا می کند چه نیازی به پوشیدن لباسهای رنگارنگ، ساختن ظاهری خاص و انداختن تسبیح و غیره دارد؟ یعنی گردنبندهایی از مهره به گردن می اندازند، تسبیح‌های بلند در دست دارند. چون این کسانی سگ‌های دنیا هستند. اینها اهل دنیا هستند، نه اهل خدا. طالبان خدا کجا آنقدر هوش و حواس دارند که اهتمام خاصی به پوشاک و یونیفرم داشته باشند؟ آنها می‌خواهند از انظار خلق پوشیده بمانند. خداوند متعال برخی را به نام مصلحت خود بیرون می‌کشد تا مدرک الوهیت او را بدهد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هرگز آرزو نداشتند که مردم ایشان را پیامبر بخوانند و از ایشان اطاعت کنند و به همین دلیل در غاری که از قبر تنگتر بود رفته و عبادت می‌کردند و هرگز قصد نداشتند از آن بیرون بیایند. سرانجام خدا بنابر مصلحت خود ایشان را بیرون آورد و از طریق ایشان نور خود را بر دنیا آشکار کرد. خداوند متعال به ما توفیق دهد تا از این نور فیض یابیم، توفیق ادای حق عبادت خدا را بیابیم و توفیق اختیار کردن اسوه حسنه ایشان را داشته باشیم و خدا به ما توفیق تلاش برای گام برداشتن بر اسوه حسنه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به صورت حقیقی عطا بفرماید. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.